من اومدم با آموزش یک شمع پاییزی خیلی جذاب. اولش میایم و اون ظرف جارمون رو آماده میکنیم، جاری که با شکل دلخواه دوست داریم. من یک جار استوانه با قطر 10 سانت رو اینجا انتخاب کردم. داخل جار رو با دستمال کاغذی و مقداری الکل کاملا تمیز میکنیم. باید سطح ظرفتون کاملا تمیز باشه. حالا با نگهدارنده فتیله رو مرکز ظرف فیکس میکنم. قالب هایی رو که لازم دارم، قالب های پاییزی میتونه باشه، میارم و فتیله رو از داخلش رد میکنم. من فتیله رو با سوزن رد میکنم از قسمت مرکز قالب. شما میتونید فتیله گذاری رو انجام بدین، باید دقیقا مرکز باشه و فتیله سایز مناسب رو برای هر قالب انتخاب کنید. اینجا من از فتیله 16 تار استفاده کردم. هر دو تا قالب رو فتیله گذاری کردم و بعد از اون مقداری که لازمه از فتیله رو نگه داشتم و مابقی رو قیچی کردم. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایکش کنید تا بریم سراغ ادامه ساختش. اگه قالبتون شکاف داره مثل این قالب بزرگتر من، میایم و با کش دور قالب رو میبندیم. پارافین ذوب شده رو آماده کردم. میخوام یک رنگ نارنجی پاستیلی بسازم. مقداری رنگ مکعبی سفید رو داخل ظرف ریختم و مقداری هم رنگ نارنجی، چون میخواستم نارنجیم پررنگ تر بشه. رنگ رو کاملا داخل ظرفم حل میکنم و خوب هم میزنم. وقتی عملیات رنگسازی رو کامل انجام دادید، اون موقع قالب هاتون رو از قبل گرم میکنید. من اینجا با 3 شوهر از قبل گرم کردم و پارافینی که با دمای 85 درجه است رو داخل قالب میریزم. چون قالب ها کوچیک ترن باید خیلی آهسته قالب ریزی رو انجام بدین و با یه وسیله مثل چاقو من اینجا به بدنه قالب ضربه زدم تا حباب گیری بشه. یکی از روش هایی که میتونید برای حبابگیری قالب های سیلیکونی انجام بدید اینه که فتیله‌ای که از داخل قالب رد شده رو چند بار داخل قالب میچرخونید. با این کار تمام حباب هایی که داخل قالب هستن خارج میشن. ظرف جاری که از قبل آماده کردیم رو با پارافین ذوب شده به اندازه نصف ظرف پر میکنیم و اجازه میدیم تا پارافین سرد بشه. فتیله رو به نگهدارنده متصل میکنم تا در مرکز باقی بمونه. از قالب برگ استفاده کردم و پارافین رنگ قرمز و زرد رو که رنگ‌های پاییزی هستن داخل این قالب ریختم و انواع برگ‌های پاییزی رو برای تزیینات شمعم آماده کردم. اگه تو بخوای برگ‌های پاییزی رو آماده کنی، چه رنگایی رو بیشتر میپسندی؟ ممنون میشم که تو کامنت ها بهم بگی. قیف پلاستیکی و ماسوره رو برای خامه کشی شمعم آماده می کنم. ابتدا ته قیف رو با قیچی برش می زنم. ماسوره رو متصل می کنم و داخل یه ظرف قرار می دم تا بتونم خامه‌ای که می خوام آماده کنم رو به راحتی داخل این قیف بریزم. برای آماده سازی خامه مقداری پارافین گلس و پارافین 3% سنگین رو با هم مخلوط کردم و با دمای 60 درجه داخل ظرفم ریختم. اینجا با چنگال کاملا پارافین رو هم زدم به حدی که فرم خامه رو بگیره. انقدر باید هم زدن رو ادامه بدید تا فرم خامه حفظ بشه. نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که دمای پارافین نباید بالا باشه و وقتی که از کنارهای ظرف داره میبنده شما هم زدن رو شروع کنید تا این فرم رو بگیره و بعد با قاشق داخل قیف میریزم.
حالا میریم سراغ خامه کشی شمعمون. تو این مرحله وای همونطور که دیدین قیف من سوراخ بود و باید دوباره این عملیات رو انجام بدم. شمع‌های پاییزی رو از داخل قالب خارج میکنم. اینجا از 2 نوع شمع کدو استفاده کردم و دوباره خامه رو ساختم. خامه آماده شده رو روی سطح کار خامه کشی میکنم و کل سطح رو با خامه پر میکنم. حالا نوبت گذاشتن تزییناته. 2 تا کدویی رو که آماده کردم روی سطح خامه میذارم و با برگ های پاییزی که آماده کردم روی سطح خامه رو تزیین میکنم. هر هفته کلی آموزش جذاب دارم براتون. اگه کانال رو سابسکرایب نکردی دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله رو روشن کن تا از آموزش ها جا نمونی. اینجا برای جذاب‌تر شدن جار پاییزیم از مقداری اکلیل طلایی استفاده کردم. امیدوارم این آموزش براتون مفید بوده باشه. کانال رو حتما سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدیمون رو از دست ندید.